تصور کنید تو یه روز معمولی تو خیابون راه میرید. یه مرد خوشتیپ با لبخند گرم و رفتار دوستانه بهتون نزدیک میشه. مثلا میگه دستش آسیب دیده و نیاز به کمک داره. به نظر آدم قابل اعتمادی میاد، نه؟ حالا اگه بگم همین آدم شب که میشه بگه قاتل بیرحم تبدیل میشه چی؟ سلام به همه دوستای عزیز آفوپاد. امروز قرار داستان یکی از ترسناکترین و پیچیده ترین قاتلای زنجیره‌ای تاریخ رو براتون تعریف کنیم. تد باندی، مردی که با ظاهر جذاب و هوش بالاش نه تنها کلی آدم رو فریب داد، بلکه آمریکا رو غرق وحشت کرد. چطور ممکنه یه دانشجوی حقوق خوشقیافه همچین جنایت وحشتناکی بکنه؟ آماده اید بریم تو عمق این ماجرا؟ پس با ما همراه باشید. دهه 70 میلادی آمریکا پر از شور و حال بود. موسیقی‌های شاد، مدهای رنگارنگ و رویای یک زندگی بهتر. اما تو این فضای پر امید یه وحشت پنهان داشت رشد می‌کرد. تد باندی، یه جوون خوشقیافه، باهوش و با یه لبخند دلفریب. انگار همه چیز برای موفقیت داشت. دانشجوی حقوق بود، تو کمپین‌های سیاسی فعالیت می‌کرد و حتی یه مدت توی مرکز مشاوره برای جلوگیری از خودکشی کار کرده بود. ولی زیر این ظاهر بی‌نقص یه هیولای واقعی قایم شده بود. باندی با اون رفتار خونگرم و تیپ مرتبش میتونست هر کسی رو گول بزنه. حتی وقتی دستگیر شد یه عالمه طرفدار پیدا کرد. باور میکنید؟ کلی دختر براش نامه‌های عاشقانه می نوشتن و حتی تو دادگاه براش گریه می کردن. روانشناسا به این ماجرا میگن خطای حاله‌ای. یعنی چون قیافش خوب بود همه فکر میکردن آدم درستی هم هست. حالا سوال اینه، تد از اول اینجوری بود یا چیزی توی زندگیش اونو به این روز کشوند؟ تد باندی 24 نوامبر 1946 تو ورمونت به دنیا اومد. ولی از همون اول زندگیش با یه راز بزرگ گره خورده بود. مامانش لوئیس کاول از یه رابطه نامشروع باردار شده بود و چون اون موقع این موضوع خیلی بد به نظر می اومد، خانواده‌اش تصمیم گرفتن حقیقت رو قایم کنن. به تد گفتن مادر بزرگش و پدر بزرگش مامان و بابای واقعیشن و مامانش در اصل خواهرشه. این دروغ بزرگ حسابی رو هویت تد تأثیر گذاشت. وقتی بزرگتر شد و فهمید چی به چیه، انگار یه ضربه سنگین خورد. بعضیا میگن همین ماجرا باعث شد یه جور سردرگمی عمیق توی وجودش شکل بگیره. تازه خونه مادر بزرگ و پدر بزرگش هم جای آرومی نبود. پدر بزرگش آدم تندخویی بود که حتی زن و سگش رو کتک میزد. از همون بچگی تد رفتارای عجیبی از خودش نشون میداد. مثلا یکی از همسایه‌هاش میگفت تد یه بار یه گربه ولگرد رو آویزون کرد و با مایع فندک آتیشش زد. یا بچه‌های کوچیکتر رو میبرد تو جنگل و میترسوندشون که از ترسشون لذت ببره. ولی تو مدرسه یه پسر خوشتیپ، خوش برخورد و محبوب بود که انگار هیچ مشکلی نداشت. از همون موقع بلد بود یه نقاب بزنه و تاریکی های ذهنش رو قایم کنه. تو دوران دبیرستان تد به نظر یه دانش آموز نمونه بود. درس خون، فعال و مورد علاقه همه. حتی یه مدت توی خط تلفنی مشاوره کار میکرد و یه جزوه برای پیشگیری از تجاوز جنسی نوشت که بعداً خودش شد یه طنز تلخ
تو زندگیش. ولی یه اتفاق بزرگ همه چیز رو عوض کرد. جدایی از اولین دوست دخترش استفانی بروکس تو سال 1968. استفانی که یه دختر زیبا و از یه خانواده با کلاس بود، تد رو به خاطر اینکه فکر میکرد هدف مشخصی تو زندگیش نداره ول کرد. این شکست عشقی تد رو حسابی به هم ریخت. بعضیا میگن همین ماجرا بود که اونو به سمت کارای خشن و تاریک کشوند. انگار بعد از این جدایی تد تصمیم گرفت کنترل همه چیز رو دست خودش بگیره، حتی زندگی و مرگ آدم‌ها. تد باندی مثل یه شکارچی حرفه‌ای بود که از هوش و جذابیتش به عنوان یه تله مرگبار استفاده می‌کرد. معمولاً میرفت تو جاهای شلوغ مثل دانشگاه، پارک یا مرکز خرید و خودشو یه آدم بی خطر نشون میداد. مثلا وانمود میکرد دستش شکسته یا پاش آسیب دیده و از یه دختر جوون کمک میخواست. گاهی هم خودشو پلیس یا مأمور آتش نشانی جا میزد. اینجوری بدون اینکه کسی شک کنه طرفو میکشوند سمت ماشینش، یه فولکس واگن بیتل که دیگه شده بود علامت جنایاتش. بعدش چی؟ یه ضربه سریع، بیهوش کردن قربانی و بردنش به یه جای خلوت. اونجا بود که کارای وحشتناکش شروع می شد. تجاوز، قتل و حتی چیزای عجیبتر مثل ارتباط با اجساد. تد تو چند تا ایالت واشنگتن، اورگون، یوتا، کلرادو و فلوریدا این کارا رو تکرار کرد. خودش به 30 تا قتل اعتراف کرد، ولی بعضیا میگن تعداد قربانی‌هاش شاید به 100 یا حتی 150 نفر برسه. این عدد نشون میده چقدر این آدم خطرناک بود. جنایت‌های تد فقط از روی خشم یا هوس نبود. این یارو انگار عاشق این بود که همه چیزو کنترل کنه. خودش یه بار گفت نهایت مالکیت یه نفر اینه که جونشو بگیری. وقتی این کارو میکنی انگار برای همیشه مال تو میمونه. این نیاز به کنترل حتی بعد از قتل هم تموم نمیشد. گاهی بر میگشت سراغ جنازه ها و باهاشون کارای عجیب میکرد. حتی سر بعضیا رو نگه میداشت به عنوان یادگاری. این رفتارا نشون میده تد یه سایکوپات واقعی بود، کسی که هیچ جوره حس گناه یا پشیمونی نداشت. اولین بار سال 1975 تو یوتا پلیس به خاطر رانندگی مشکوک جلوی تد رو گرفت. توی ماشینش یه عالم چیزای عجیب پیدا کردن، طناب، دستبند، چسب نواری. ولی این تازه اول ماجرا بود، چون تد اصلاً آدم تسلیم شدن نبود. اولین فرارش توی یه دادگاه تو کلرادو، چون خودش وکالت خودشو میکرد اجازه داشت بره کتابخونه دادگاه. یهو از پنجره طبقه دوم پرید پایین و فرار کرد. 6 روز تو کوه و جنگل سرگردون بود تا بالاخره به خاطر سرعت زیاد دوباره گیرش آوردن. فرار دومش 1978 بود. این یکی دیگه خیلی عجیب بود. کارول آنبون که بعداً زنش شد براش یه اره کوچیک فرستاد. تد با اون اره شروع کرد سقف سلولش رو سوراخ کردن. حتی رژیم گرفت که لاغر بشه و بتونه از سوراخ رد بشه. آخرش لباس نگهبانا رو پوشید و خیلی راحت از در اصلی زندان رفت بیرون. بعد از فرار دوم تد رفت فلوریدا و دیگه انگار همه چیز از کنترل خارج شد. یه شب تو ژانویه 1978
رفت تو خوابگاه دخترونه چی اومگا تو دانشگاه فلوریدا و با یه میله آهنی به 4 دختر حمله کرد. 2 تاشونو کشت و 2 دیگر رو بدجوری زخمی کرد. این حمله اونقدر وحشتناک بود که همه جا حرفش شد. چند هفته بعد یه دختر 12 ساله به اسم کیمبرلی لیچ رو دزدید و کشت. این آخرین جنایتش بود. بالاخره فوریه 1978 چون با یه ماشین دزدی رانندگی میکرد گیرش آوردن. این بار پلیس یه مدرک محکم داشت. جای گاز گرفتگی رو بدن یکی از قربانیای چی اومگا که دقیقاً با دندونای تد جور بود. این مدرک کارشو تموم کرد. دادگاه تد باندی انگار یه تئاتر بزرگ بود، چون خودش وکالت خودشو کرد. کل ماجرا شد یه نمایش عجیب و غریب. با اعتماد به نفس عجیب و یه لبخند همیشگی با خبرنگارا گپ میزد و حتی وسط دادگاه با کارول آنبون ازدواج کرد. انگار میخواست به همه نشون بده هنوز اوضاع توی دستشه. این کارش باعث شد خیلیا شیفتش بشن، ولی پشت این ظاهر یه آدم بیرحم بود که اصلاً براش مهم نبود چند نفر رو نابود کرده. روانشناسا میگن تد یه سایکوپات به تمام معنا بود. توی یه تست روانشناسی امتیازش 39 از 40 شد. یعنی بدتر از این نمیشد. این آدم نمیتونست حس بقیه آدم ها رو بفهمه. براش قتل مثل یه بازی هیجان انگیز بود. یه بار گفت من نمیتونستم با آدما ارتباط عادی داشته باشم. کشتن راهی بود که حس کنم همه چیز رو دارم. این حرفا نشون میده ذهنش چقدر تاریک و ترسناک بوده. وقتی دید داره به اعدام نزدیک میشه، تد شروع کرد به اعتراف کردن. به 30 قتل توی 7 ایالت اعتراف کرد، ولی سعی کرد تقصیرها رو بندازه گردن چیزای دیگه، مثل فیلم‌های خشن. میگفت ما هیولا به دنیا نمیاییم، این جامعه است که ما رو اینجوری میکنه. ولی خیلیا فکر میکنن این حرفا فقط برای جلب توجه بوده. حتی با FBI همکاری کرد و درباره چند تا پرونده دیگه حرف زد، ولی اینم انگار یه بازی بود که اعدامشو عقب بندازه. بالاخره 24 ژانویه 1989 تد باندی رو تو زندان فلوریدا با صندلی الکتریکی اعدام کردن. بیرون زندان یه عالمه آدم جمع شده بودن و شادی می‌کردن که این کابوس بالاخره تموم شده. انگار یه سنگ بزرگ از روی دل همه برداشته شد. داستان تد باندی فقط یه ماجرای جنایی نیست، یه درس بزرگه. این که چطور یه آدم با ظاهر خوب میتونه خطرناکترین موجود دنیا بشه. این پرونده به جرم شناسا کمک کرد تا بهتر بتونن قاتلای زنجیره‌ای رو شناسایی کنن. کلی فیلم و مستند مثل گفتگو با قاتل، نوارهای تد باندی دربارش ساختن که هنوزم خیلی ها دنبالش میکنن. At this point she was quite lucid, talking about things. It's funny, it's not funny, but it's odd the kinds of things people say under those circumstances. She had a Spanish test the next day. ولی مهمترین درس این ماجرا اینه: نباید گول ظاهر آدم ها رو خورد. یه لبخند قشنگ گاهی فقط یه نقابه. خب دوستای آفوپادی، داستان تد باندی تموم شد، ولی حالا نوبت شماست. به نظرتون تد از اول یه هیولا بود یا زندگی اینجوریش کرد؟ فکر میکنید میشد جلوی این فاجعه رو گرفت؟ نظرتون رو توی کامنت ها بنویسید، چون ما خیلی دوست داریم بدونیم چی فکر میکنید.
اگه این داستان براتون جالب بود حتما لایک کنید، کانال آفوپاد رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید که داستانهای بعدی رو از دست ندین. کلی ماجرای هیجان انگیز و ترسناک دیگه تو راهه. تا ویدئوی بعدی مراقب خودتون باشین و حواستون به آدمای دور و برتون باشه.